سلام، با باعثی که محصول جدید ریکس در خدمتتون هستیم. صابون ریز ریکس SE1000 است. کابل USB که با اتصال سرشارژر 5 ولت دستگاه رو روشن می‌کنه. پیچ برای اتصالات و کلید دستگاه، کلید در دستگاه، سرد پیچ خودکار و سرد توربین پایه‌ای توی دیوار. کارت گارانتی دستگاه که روی در جعبه تهیه شده. دفترچه راهنمایی کاتالوگ است. و شابلون علامت‌گذاری جلوی پیشرویی.